آهنگی هر کاری رو که دارید ابتدا نه فقط آهنگای عروسی، ما رو همه آهنگا میتونیم مثلا یه آهنگ حماسیه میذارید تو لاین صدا، آهنگو فقط میتونیم بزنید تو لاین صدا. هر جا آهنگ زرداش یه کلید وی میزنم، علامت وی رو بگیرید، همه علامت وی دستتون انجام میدید، با دستاتون یاد میگیرید. بچه‌ها فکر نکنید اینا رو انجام میخوام بدم اینجوری من خرید میشم چه نازم میخورم برگی کاهو میپرم به داغو، من خوام یادتون بدم. اوکی؟ بله گوش کنین، بزنید رو میز یواش. اینجا الان سینک نداره، نگاه کن سینک نداره. بزنید من ببینم. یه دونه بعضی آهنگا 5 تا 5 تا، بعد وقتی 6 تا 6 تا میگه 6 و 8 تا آهنگ خیلی خوب بلدی دست بالا، بعد وقتی میگه آهنگ 6 و 8 تا 6 تا یکی میزنه، بعد اصلا آهنگ 8 تا میزنه، ولی دیدی میگی حسین جانم سه ضرب میاد، بعد این تنظیم میشه. اینم رو همینه، من منظورم با توی کافر نبود. آره ما تو خونه‌ام ماوارد نداریم، همسایه هم بزن. خب بزن سه ضرب عزیزم. حسین جانم علی جانم منو رفتی جلال رفته بیچاره. بله جان مداح بشی؟ مداح بشی. من الان مستنا رو به چیز میارم، به شوق میارم. از کجا بگم؟ از بی همسری بگم، از این خیانت پسرها دخترها به پسرها بگم، از اینکه پسرها از دخترها کارشارژ 20 تومانی درخواست میکنن. از کدوم قسمتش بگم بچه‌ها که اشکتون در میاد؟ خدا شاید اگه بهشون کارشارژ ندی ارتباطتو قطع میکنن، دیگه اصلا میگن تو آدمی نیستی. یعنی عشق با کارشارژ مقایسه میکنن. من یه تکنیک میخوام بذارم، اگه من هفته آینده میگم هر میلیارد با ثبت نام کنی کارشارژ 5 میلیونی چند تا ثبت نام کنم؟ حتما میذارم، حتما این کارو میکنم. بریم. پس بعضیشون 5 تا حتما میخوام دستتون بزنیم، اونایی که تاشونو بزنم بزنش کارم. بچه‌ها اینو یاد بگیرید، این اصل میکس اینا، اصل میکس همینه. بریم. خب یه آهنگ دیگه، اینو یاد گرفتی؟ یه آهنگ دیگه. خب گوش کنید، تبل بزرگه میبینی؟ خب بعدی داریم تمرین میکنیم، الان میرسیم به داریوش. بریم. همه تو میشناسینش؟ نه. خب بس همه داریوشو میشناسن ها؟ ای داریوش، یعنی تا بدهی بالا میارن یا بهش خوشون نمیرسن داریوش گوش میدن، موقع حالشون خوبه حامد همایون گوش میدن. من نفهمیدیم به کدوم ورش بریم. بریم. بذارید جملهش تمام بشه بزنید. پس جاهایی که مصرع به مصرع میزنیم آبم آب میدم اصلا آینده آب سرکن رو درست کنم کسی خواستم فعلا شیر آب میتونم بخورم. بریم.
بعضی جاها باید من عاشق کارم و همین عشقم پول در میارم. اگر عاشق میکس نشید هیچ وقت نمیتونید این کار انجام بدید. ببین میکس هنر ها، من فیلم میسازم کل ملت ایران رو به گریه میندازم. همین کاری که برای 4 تا 5 میلیون رفت تو حساب، همین کاری که کردم یه ملت رو گریه کردم 5 میلیون ریختم به حساب فقیر. تکنیک بلدم، میتونم یه کاری کنم شما رو به اقتدار ایران بیارم و اگه میتونم یه کاری کنم شما از یک شخصیت وحشتناک براتون بیارم و میتونم یه کاری کنم همین فردا باید موزیک بدون اصلا همه عاشق موزیک رو من باشن. تکنیک فقط تکنیکش عشق بچه‌ها، عشق. اگر در آموزش، اگر در تولید، اگر در ساخت یک چیزی عشق نباشه بچه‌ها مطمئن باشید به زودی منتظر یک شوک بزرگ عصبی تو کارتون باشید. خانم زیاد الان معلم اگه عاشق تک تک شاگرد نباشه بهش درس میدی شاگرد تکی خرمان بهش بابا تمرین نمیگیری همین بچه بزرگ میشه و انتقام این حرکت که ازت میگیره هیچی و یک کاری میشه همین بچه میشه توقف. دیدی بعضی از معلمان یادتونه بعضی یادتون نیست حالتون هم میخوره فرقشون تو چی بوده؟ فقط قبولتون داشتن، برخورد داشتن باهاتون. درسته چی میگم؟ شاید من تمرین میگم چرا نمیبردی؟ گفتم چرا گیر میدم، من بدونم گیر میدم با اینکه میاد رو مایکم صحبت من تمرین به ایشون هم گیر میدم، از همه بیشتر من گیر میدم که تو یاد بگیری، گیر میدم که پول در بری. من میتونم اینجا بگم بچه‌ها دست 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 حالا برعکس ولی میتونم درس بهتون بگم همه روشاشو بلدم نه شما بلد نیستید بعد برعکس رقصه کیا بلد برقصم؟ تازه هر موقع خونه اعصاب تو خورد میشن تو حتما برقصید حال تو خوب میشه. بابا الهه دکتر الهه قمشه اومده گفته باید برقصید ملت گریه برقصید. اگر این من موزیک ویدیو رو نسازم خودم به سر شغل نیام چطوری بقیه میخوام سر شغل بیام به من بدون شما امکان داری خواننده بری رو کار کنه این میتونه کنن خب چون خفه میکنن بعد تو سر شغل بعد بیرونم که راه میرن قشنگ سوالن بعد دوست میان یه این کارو انجام اون واقعا دیوونه بازی نیست واقعا تو آهنگ ها میدونی که کار میکنن این واقعا شوهر میره عروسی دختری تو بنده یه مش غذا میسی کار میریزن جلو میکنی چی نمیفهمی خدا وکیلی کدوم عروسی شما رفت کرد آهنگیش خیلی حال کردی بگی بیشتر والله بگی کدوم ولی کنسرت شما 25 تا 80 تا 100 تا میدید خدای باز یکم حالتون بهتر میشه چون واقعا کار حرفه‌ایه. پس شما اگه کار حرفه‌ای بدید مشتری هم حرفه‌ای کار میکشه ولی اگه شما کار آوکی کنید مشتری چیکار میکنه؟ چونه میزنه 20 تومن اصلا نمیشه. پس بریم میکس این سینکو میخوام خیلی خوب یاد بگیرین من چند وقت دیگه موزیک ویدیو تک تک تو بعد بخونید حالا هر کار نه برای خودتون برای ما نخواه بریم ضربه بیاره بزنید یکیشو بزنید یعنی بعضیا 4 تایی ضرب میگیرن بعضیا دیدین میگن ضرب بگیر آماده بشی بچا ضرب بگیری بعضی 4 تایی دوست دارن ضرب بگیرن بعضی 6 تایی هر کدوم که ضرب گرفتی ویتو شلیک بکن ببین بریم سه تا خورد بعد از 3 تا پول سن هم بعد 3 تا تصویر متفاوت ببینید یعنی یه تصویر اینجا یه تصویر اینجا یه تصویر اینجا خوشگل میکنه کارتون اینجوری طرف میگه وای چه آهنگ خوشگلی چقدر کار قشنگه الان توضیح برای مردایان دارن کار میکنن دیگه بذار هر ضربی که میخوره تصویر عوض میشه این خدایا چقدر کارشون حرفه‌ایه اینا کجا کار میکنن ها اینا اومدن زها کار میکنن خب این چند تا کار من ساختم ببینید شما